با درود و سلام به شما. امروز قرار گپ و گفتی دارم با شادی امین. شادی امین سالهاست که خارج از کشور در زمینه حقوق زنان و همجنسگرایان فعالیت میکنه. الان یه جایی این پایین منتظرمه، بریم ببینیم که گپ و گفت ما چطوری پیش میره. سلام شادی جان. بابا سلام جان. چطوری؟ خوبی؟ خیلی ممنون. راحت رسیدی؟ خسته نباشی. من بله. مرسی. خوبی؟ خوبی؟ خیلی ممنون. شادی جان، قبل از هر چیز من اگر از تو بخوام که شادی امین خودشو معرفی کنه چجوری معرفی میکنه؟ فکر میکنم که وقتی بهتر میبود دیگران منو تعریف کنن، چون تو به عنوان آدم یه چیزی رو از خودت بروز میدی و حق میدی که بعد دیگران راجبش قضاوت کنن. آنچه که از دوستان میشنوم میگن آدم عجیبی هستی. فکر میکنم آدم عجیبی هم هستم. به یه معنا شاید توی نرم هایی که آدم ها تعریف میشن نمی گنجن. نرمای ما ایرانی‌ها یا نرمای جامعه آلمان؟ متاسفانه بین‌المللی برخی از این نرما، برخی از این نرما جهانیه. من تو حوزه جنسیت وقتی هویت جنسی رو بخوام تعریف کنم لنگ میمونم. جاهایی فکر میکنم اون زنانه مردانه منو تنگ میکنه هر سه حرکتمو. وقتی میری تو حوزه سیاست میبینی که نمی گنجی توی یک قالب. شاید قبلا تو تعریف‌های قالب میتونستم خودم رو تعریف بکنم. برشک یک چندگونگی و چند جانبه بودنی توی کارها و حرکاتام دوست دارم باشه و بوده که از یک سویه نگری یا یک طرف فعالیت کردن در واقع خودداری بکنم، برحذر باشم. به همین دلیل خب گرایشات مختلفی کار میکنم، تو حوزه‌های مختلفی کار میکنم، علاقه‌مندم. دوست دارم که در واقع هم بشناسم هم بشناسونم، اونچه که یاد میگیرم آموزش بدم. و به همین دلیل در واقع فکر کردم که خب همیشه نمیشه خیلی خشک رفت رو صحنه سخنرانی کرد یا نوشت و غیره. و با توجه که تو حوزه‌های خصوصی هم آدمی بودم که شلوغ بودم، میگفتم میخندوندم، یه موقعی تصمیم گرفتم برم روسن و از این موضوع اون جریان استندآپ کمدی شروع شد و در نوع خودش موفق بوده. من هنرمند نبودم، کار هنری نمی‌کردم، آموزش ندیدم تو این حوزه، ولی خب طنزهام رو بردم روی موضوعات جنسیتی و بردم روی موضوع همجنسگرایی. با زندگی خودم پیوند زدم. هوموفوبیا ایرانی‌ها رو، همجنسگرا ستیزی یا ترسشون از دیگری بودن اساساً یا متفاوت بودن رو میارم رو سن، بهش میخندم، میذارم که خودشون بهش بخندن و ازش فاصله بگیرن. و خب این تلاشم بوده. امیدوارم بتونم تو آینده بیشتر ارائهش بدم. ببین تو به موضوع مهمی اشاره کردی، این همجنسگرایی تو ایران یه معضل بغرنجیه. از یه طرف حکومت و مذهب باش مشکل دارن، از طرف دیگه یه سری از مردم نگاه خوشبینانه یا نگاه دوستانه‌ای که مثلا به مقوله بی‌حجابی دارن به این مقوله ندارن، یه جور تابو میدوننش. فکر میکنید با توجه به شرایط کنونی ایران چه راهکار یا راهکارهایی هست که این تابو و این ترس بشکنه و جامعه به گرایش فردی و جنسی افراد احترام بذاره؟ اتفاق داره میفته. ما تغییرات خیلی جدی رو شاهد بودیم و نباید دست کم بگیریمش. و البته خیلی راه طولانی داریم. از زمانی که به دلیل این هوموفوبیای گسترده خود من بارهاست شدش که سخنرانیایی که دعوت شده بودم در دوره اولی زندگی علنیم پس گرفته میشد و میگفتم خانم امین مشکل جنسی داره. یعنی حتی متوجه نبودن که این گرایش جنسی یک امر طبیعیه. خب ما همه اینا رو طی کردیم. در دوره خودش درد داشته، الان من با خنده بهش نگاه میکنم، ولی اینا رو گذروندیم. به جایی رسیدیم که خیلی عادیه که شما تو رسانه حضور داشته باشی، خیلی عادیه که سخنرانی بکنی با هویت خودت، با گرایش خودت. هیچ اینا خب اتفاقایی که تلاشاییه که من امثال من با زحمت کشیدیم. دوره‌ای که ما امروز توش هستیم دستاورد یک نبرد 30 ساله بسیاری از فعالین این حوزه است، کنشگران این حوزه است و فکر می‌کنم نباید در واقع با گفتن این که هنوز این همه در واقع ناآگاهی هست، هنوز این همه
تابو زدگی توی این حوزه هست دست کم بگیریم دستاوردهای بزرگی که داشتیم. پس تو به این آینده خوش من امیدوارم توی این حوزه لااقل فکر می‌کنم یه نسل جوونی داره میاد، داره واقعا شخم میزنه توی مناسبات اجتماعی و میره جلو. موافقی که بقیه گپ و گفت و داخل ماشین داشته باشیم؟ با کمال میل در خدمت. بریم. شادی جان، یکی از مسائلی که اسم تو همیشه با این قضیه گره خورده کنفرانس برلینه. من نمیخوام در مورد کنفرانس برلین صحبت کنم، اینقدر حرف زده شده و مطلب هست که دیگه اضافه است، اما من میخوام از این زاویه دیگه بهش نگاه کنم. خب اون اتفاقات داخل کنفرانس باعث شد که یه سری از دعوت شدگانی که داخل ایران بودن اومده بودن برای سخنرانی بعد از یه مدتی از کشور خارج بشن. الان که تقریبا 2 دهه شده از اون اتفاق، به نظر تو آیا این آدمایی که جغرافیاشون عوض شده، یعنی اومدن غرب، تغییری هم در نگاه و ایدئولوژی و جهانبینیشون هم اتفاق افتاده؟ در مورد کنفرانس برلین خیلی حرف زده شده و خیلی حرف زده خواهد شد. به نظر من کنفرانس برلین در یه مقطع تاریخی اتفاق افتاده که در واقع نقطه بین قبل و بعد خودش رو از هم جدا میکنه و واقعیت اینه که تغییر و تحولات مهمی پس از اون هم در داخل ایران و هم در خارج از کشور در گرایشات یا صف‌بندی نیروهای سیاسی ایجاد شد. طبیعتاً اون کسایی که اومدن خارج تغییرات زیادی توی نظراتشون رخ داده. ما حاصل محیطمون هستیم. تفکرهای ما، اندیشه هامون از محیطی که توش زندگی میکنیم بسیار بسیار تأثیر میگیره. یکی این، دوم این که واقعیت اینه که اونا اون پوزیشنی و بخشی که به خصوص در دوره‌هایی با دولت کار میکردن، نزدیک بودن به حاکمیت، خب اینا اون جایگاه رو از دست دادن، راحت‌تر میتونن شاید حرف بزنن و به همین دلیل حرفایی رو میزنن که خب اونجا نمیزدن. به این معنی بعضیشون نظراتشون عمیق‌تر عوض شده، برخی تو همون چارچوب یه مقدار تغییر دادن یا از در واقع ادبیات دیگه‌ای برای بیان همون نظرات دارن استفاده می‌کنن. این طیف هم ناهمگون بوده، طیف همگونی نبوده. شما از خانم کار رو دارید توی این طیف تا آقای کردوانی رو دارین تا اکبر گنجی رو دارین، به این معنی، یا آقای اشکبری، و به این معنی اونها رو هم نمیشه یکسان دید. همونطور که معترضین به کنفرانس برلین رو نباید یکسان ببینیم. از این جنبه من فکر می‌کنم که بله، طبیعتاً تغییرات جدی تو برخی از این آدم‌ها رخ داده. تو سالیان سالی که فعالیت در مورد LGBT یا همجنس گرایان هست، وقتی نگاه می‌کنی می‌بینی بچه‌هایی که توی این کمپینا یا گروه‌های مختلف این شکلی فعالیت دارن خارج از کشور، خب از قدرت مالی و توان اجرایی پایینی برخوردارن دیگه. هم در تبعید هستن، هم حکومت قبولشون نداره. یه سری اصلا از مهاجرین ایرانی خارج از کشور با اینا مشکل دارن. من که از بیرون نگاه میکنم تصورم اینه که این گروه ها در وهله اول باید همدیگه رو ساپورت کنن، باید از همدیگه حمایت کنن تا بتونن بیشتر دیده بشن، بیشتر شنیده بشه و مردم بدونن که همچین گروه هایی هستن و چه برنامه هایی دارن. اما در عمل میبینی متاسفانه این اتفاق نمیفته. در عمل میبینی که قریب به اتفاق این گروه ها یا حالا کسایی که افرادی که شناخته شده تر هستن با همدیگه هم مشکل دارن. به عنوان مثال هم خود تو همین چند وقت پیش درگیر یک اتفاق دادگاهی بودی دیگه، یا تو همین اینترنت وقتی نگاه میکنی چقدر در مورد خود تو تهمت زده میشه، افترا هست. حالا من اصلا کاری ندارم که توسط کی به وسیله
چه کسانی یا چه گروه‌هایی داره این اتفاق میفته، اما هست، داری میبینی. من میگم چرا این اتفاق داره میفته؟ اشل بزرگترش جنبش زنان هم همچین اتفاق داره در موردش میفته. ببین یه نکته رو اول روشن بگم. این اتفاقی که دادگاهی که من در کانادا داشتم شکایت بود علیه یک سایت افترا که در زمانی که این سایت شروع به کار کرد ما نمیدونستیم کی پشتشه. خب طبیعتا وقتی متوجه شدیم و اون فرد خودش رو متعلق به جامعه LGBT میدونست، برای من فرقی نداره. برای من آدمی که خودش رو گی بدونه یا لزبیان یا ترنس بدونه از مسئولیت سیاسی اجتماعی بهره مند نشده. اتفاقی که میفته اینه که خب در تمام گروه‌های اجتماعی کوچک به حاشیه رونده شده به دلیل فضای محدودی که شما برای کار و فعالیت داری در جای تنگی قرار داده شدی، اسمش معلومه به حاشیه رونده شده. این گروه‌ها متاسفانه اختلافاتشون هم به بدترین شکل بروز میکنه. فرهنگ عمومی جامعه ما و البته بگم شبکه‌های اجتماعی امروز بسیار نقش دارن. کسانی رو صاحب صدا کردن که سابقا نمیتونستن بدون داشتن یک پشتوانه نظری و تئوریک صاحب صدا بشن یا فعالیت اجتماعی. خب هر آدمی الان برای خودش یه رسانه شده و این به این معنی نیست که ما باید همیشه اینو مثبت ببینیم، به هیچ وجه. خب وقتی شما میتونید توی فیسبوک بردارین راجع به یه آدم یه چیزی بنویسی مسئولیتش هم به عهده نگیری، یا یه وبسایت جعلی درست بکنی و هر چیزی راجع به یه نفر بنویسی مسئولیتش هم به عهده نگیری، فضا رو مخرب و در واقع آلوده میکنه. خب این واقعیته که هست. ما هم تمام تلاشمون رو کردیم که جلوی این مسئله رو بگیریم، برخورد به مثل نکنیم و اجازه ندیم که این فضا سرایت بکنه به بقیه فعالین. ولی ببین علی جان، من فکر می‌کنم که فقط جامعه LGBT نیست. حالا اشاره کردی به جنبش زنان، جنبش‌های دیگه مگه گروه‌های سیاسی دیگه نیستن؟ شما ببینید آخرین حزبی که تشکیل شده 100 نفر تو کنگره شرکت داشتن و اسم 15 سازمان و غیره رو پشتی با خودشون یدک میکشیدن. این متاسفانه موضوعی عمومی. اما یک مسئله رو بگم، حضور و دخالت گفتمان دولتی، سازمان‌های امنیتی حاکمیت رو در این مسئله نادیده نگیریم. چیز جدیدی نیست. همیشه فعالینی که به ویژه موضوعاتی که من دنبال میکنم، صدایی که من دارم و این هم یه چیزی دلیلش اینه که واقعیت اینه که من تو چارچوب بحث موضوع همجنسگرایی خودم رو محدود نکردم. من تو حوزه‌های دیگه فعالم، به هر شکل به واسطه سابقه فعالیتم در سازمان‌های سیاسی و با جریان‌های گوناگون شناخته شده هستم. حرفم بیشتر شنیده میشه و این خوشایند خیلی‌ها نیست. من فکر می‌کنم من تنها کسی نیستم که این افتراها بهش زده میشه. شما نگاه بکنین فعالین حوزه‌های گوناگون به محض اینکه صداشون بلندتر از حدی میشه که برای در واقع حاکمیت قابل پذیرشی، مورد این افتراها و توهین‌ها و پروژه سازی‌ها قرار میگیرن. خب من هم تافته جدا بافته نیستم. یعنی تو میگی پشت تمام این اتفاقات بی برو برگرد جمهوری اسلامی، بی برو برگرد، بدون اینکه بخوام به کسی این اتهامو بزنم که حقوق بگیر دستگاه امنیتی هست. ممکنه باشن کسانی، بدون اینکه بخوام این رو عنوان بکنم، ولی موضوع پول و سکس همیشه در تمام 40 سال حاکمیت جمهوری اسلامی در رابطه با مخالفانش به عنوان اهرم در واقع زدن آدم ها، فعالین سیاسی و مخالفین استفاده شده. در مورد منم استفاده میشه. متاسفم، خوشم نمیاد، دلم نمیخواست باشه، ولی فکر میکنم که باید باش کنار من. یعنی منی که خارج از این داستان دارم این مقوله رو نگاه میکنم و میبینم همچین اتفاقی داره میفته، نمیتونم به این شک کنم که هیچ اقدام، حالا حداقل نادانسته یا ناخواسته، اشتباهی از سمت تو یا از اون طرف نبوده. همه چیش برمیگرده به جمهوری اسلامی که برنامه ریزی میکنه، میگه خب بریم روی فلانی یا فلان گروه یا ببینید فلان. شما نمیتونین وقتی به یک کسی افترا زده میشه بگردید بگید ببینید چه اشتباهی کرده. نه، اگر کسی سند داره بیاره باید بذاره رو. کسی اگه میگه یکی فساد مالی داره باید سندشو بیاره بذاره رو. اگه کسی میگه کسی به کسی آسیب یا آزار جنسی رسونه باید سندشو بیاره، آدمشو بیاره رو. خب اگه نمیتونه یا شرایطشو نداره،
باید به شیوه دیگه کارشو پیش ببره تا جلوی اون فرد رو بگیره. افترا زدن، تهمت زدن و غیره واقعیت اینه که روشایی که من توصیه میکنم به همه در هر موردی، از حتی در تو دشمنشون، ما در تو حتی اعضای اصلی هیئت مرگ به افترا دست نزدیم، واقعیت رو در رابطه باهاشون گفتیم، هر چیزی گفتیم بر اساس اسناد و شواهد بوده. به همین دلیل این مهمه که ما این فرهنگ رو جا بندازیم که مستند حرف بزنیم و الا این فضا یقه همه رو خواهد گرفت. موضوع همجنسگرایی نمیتونه جواب بگیره اگه ما از یه جامعه آزاد برخوردار نباشیم، عدالت اجتماعی نباشه. اینه که کاری که ما کردیم یا من شخصا سعی کردم بکنم اینه که بچه‌های همجنسگرا به موضوعات کلان سیاسی علاقه نشون بدن، یعنی بدونن که انتخابات موضوع ماست، ما باید بریم و مطالباتمون رو طرح بکنیم. به این معنی نیستش که حاکمیت این مطالبات رو، نه، ما باید بگیم چی میخوایم، جامعه رو درگیر بکنیم با مسائلمون. و یا مثلا اگه موضوع جنگه، اگه موضوع بحران هایی است که حاکمیت در سطح بین‌المللی ایجاد میکنه، راجبش حرف بزنیم، نظر بدیم و این تصور پیش نیاد که همجنسگرایان در واقع بعد تفکر سیاسی ما، حضور اجتماعی ما حذف شه. این تلاشی بوده که من تو فعالیت شخصی خودم کردم، کار روی اوضاع گوناگون، و فکر می‌کنم خوبه که در واقع ما این گروه اجتماعی رو صرفا فکر نکنیم همجنسگرایان همه یک دست هستن و غیر سیاسی. نه، ما آدمای خیلی متفکری داریم تو حوزه همجنسگرایی. ما در اروپا داریم می‌بینیم وزیر امور خارجه، صدر اعظم، شهردار، این همه همجنسگرا وجود داره که علنا دارن با گرایش جنسی خودشون کارهای مهم میکنن. متاسفانه در جامعه ایران گرایش جنسیشون حذف میشه و دارن کارهای مهم میکنن. ما میخوایم این دوتا پیوندش با هم دیگه روشن بشه. اینم شادی جان جایی که بهت گفته بودم. شادی، سوالی که ازت داشتم، تو فرض کن تو ایران ایدئال تمام اقلیت‌های مذهبی، قومی، جنسی بتونن آزادانه اون کاری که دوست دارن انجام بدن، هم جنسگرایان، همه با هر گرایشی، هر دینی، هر مذهبی، هر گرایش سیاسی، هر کسی. جایگاه شادی امین توی اون شرایط چیه؟ نمیدونم، ممکنه که مثلا یه برنامه تلویزیونی بگیرن، روی موضوع بحث بذاریم، روی تفاوت‌ها، روی خیلی چیزا. یکی از برنامه‌های سنگین فرهنگ ساز دوست دارم یه همچین کاری بکنم. توش طنز جایی نداره؟ حتما. اون 2 تا برنامه یادم نبود 2 تا میگیرم. من خیلی دوست دارم که و اینو فهمیدم که حرف زدن با آدما راضی میکنه، رسوندن یه صدایی، ایجاد یه تغییری تو اذهان. اون کارو فکر کنم بکنم. تو این سال هاست که در مورد LGBT ها فعالیت داشتی، همینطور همجنسگرا. اگر تو بخوای یک پیشنهاد، یک پند، یک نصیحت به بچه های داخل ایران بدی چیه؟ میگی از کشور خارج چند؟ میگی نه گرایش جنسیشون رو کتمان کنن، داخل ایران زندگی کنن، یا نه آزادانه عنوان کنن و داخل ایران باشن؟ پیشنهادت چیه؟ نسخه‌ای نداره این موضوع متاسفانه. کسانی که شرایطشون غیر قابل تحمله مجبورن که تصمیماتی بگیرن به شیوه برشک زندگی یا مکان زندگیشون رو عوض کنن. کسایی هستن که اونقدر فشاری نیست که این کار رو بکنن، میتونن به شیوه‌های دیگه شرایط نسبتاً مطلوبی برای خودشون ایجاد کنن. و واقعیت اینه که آشکارسازی رو ما تشویق میکنیم، اما این آشکارسازی، بیرون آمدن، توضیح موضوع طبیعتاً باید روش‌های خاص خودش رو داشته باشه، بسته به شرایط هر فرد. به خانواده بگه، به آدمای مورد اعتمادش بگه و غیره. خب اینو هم تشویق میکنیم که یه بخشی از فرهنگ سازی اینه که بچه‌ها بتونن راجع به مسائلشون حرف بزنن. اینه که در این مورد چون امر بسیار فردی آدم هاست، هیچ توصیه عامی نمیشه کرد. برای همین فکر می‌کنم که انتخاب هر کسیه. متاسفانه شاید بسیار سخته برای بچه‌ها. یعنی تنها چیزی رو که نمیشه گفت اینه که شما میتونید تو ایران هر جوری دلتون میخواد زندگی کنید. متاسفانه این راهنمود
در شرایط کنونی ممکن نیست. خب این کار داره و امیدواریم یه موقعی بشه دیگه. من دور و برم زیاد میبینم که تغییر میشه، تغییر صورت میگیره و این اون منبع انرژی ماست دیگه. پس تو یعنی به آینده ایران امیدواری؟ من امیدوار نیستم به اینکه این شرایط فوری تغییر بکنه به هیچ وجه، ولی امید دارم به تغییر آدم‌ها، به تغییر فکرشون. اوکی. مرسی که دعوت من قبول خواهش کردی و می‌کنم. مرسی از اومدی. شما. گپ و گفت جالبی بود برای من مرسی. که خوشایند بود. امیدوارم که وظیفه‌م سفر بود. خوبی داشته مرسی، باشی مرسی. به آلمان.